امشب در 24 تعقیب و گریز بعد از سرنگونی جنگنده آمریکایی در ایران. رسانه ها از نجات یک خلبان F-15 و جستجوی خلبان دوم خبر میدن. جمهوری اسلامی میگه برای یافتن اونها پاداش میده. وال استریت ژورنال میگه تهران شروط آتشبس آمریکا رو رد کرده و قصد دیدار با مقام‌های این کشور رو نداره. ترامپ میگه آمریکا خودش به زودی تنگه هرمز رو به زور باز میکنه. نتانیاهو میگه با هماهنگی ترامپ حملات علیه حکومت ایران ادامه پیدا میکنه. تاکید تازه نخست وزیر اسرائیل برای هدف قرار دادن فرماندهان جمهوری اسلامی، پلها و زیرساخت‌های نظامی. خورد دیدید زمین خود منفجر شد. ای وای ای وای. و سقوط یک موشک شلیک شده سپاه پاسداران در قلب تهران. شاهدان عینی از اصابت اون به یک منطقه مسکونی خبر میدن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رویترز و CBS نیوز به نقل از مقامات آمریکایی میگن یک خدمه جنگنده F-15 که در ایران سرنگون شده نجات یافته. بنابراین گزارش‌ها دونالد ترامپ در جریان این موضوع قرار گرفته. بر اساس گزارش‌ها این جنگنده در استان کهگیلویه و بویراحمد سرنگون شده و هنوز از سرنوشت یک خدمه دیگه اون خبری منتشر نشده. در همین حال صدا و سیمای جمهوری اسلامی از مردم خواسته در صورت مشاهده خلبان او را زنده دستگیر کنند و تحویل بدن و برای این کار پاداش بگیرن. ساعتی پیش هم تصاویری از پرواز هواپیماها و هلیکوپترهای آمریکایی در آسمان چهارمحال و بختیاری منتشر شد که گفته میشه مربوط به عملیات نجات این خلبان هاست. بخشی از اون رو با هم ببینیم. اردوان روزبه از مقابل کاخ سفید با ما. اردوان، گفته میشه که رئیس جمهور در جریان قرار گرفته. چه جزئیات بیشتری میدونیم در مورد سرنوشت این دو خدمه؟ خب باید اشاره بکنم که در واقع اون چیزی که به طور ضمنی مطرح شد در جامعه مجازی زمان برد تا بخش از مسئولین در واقع مقامات دولتی بخوان راجبش اظهار نظر بکنن و این لحظه‌ای که ما با هم حرف میزنیم هیچ گزارش مشخصی از پنتاگون نداریم. یعنی منابعی که دارن صحبت میکنن تایید میکنن که هواپیمای F-15 ایگل آمریکا که به گفته بعضیا مال اسکاتران 494 عملیاتی ایالات متحده آمریکا هم بوده سقوط کرده. جمهوری اسلامی در ابتدا روی این مسئله مانور جدی کرد که یک F-35 رو زده، یک هواپیمای رادار گریز رو، اما بعد که تکه‌ای از هواپیما دومش و بقیه‌اش پیدا شد مشخصا باراک راوید در اکسیوس تاکید کرد که آن چیزی که پیدا شده قطعا یک F-15 هستش. و حالا اینجا بحث پیش میاد که F-15 دارای دو سرنشین، یک خلبان و یک مدیر راهبری، یعنی در واقع ناوبری رو انجام میده. یکی از اونها نجات پیدا کرده. به گفته ایالات متحده آمریکا همچنین خبری که CBS نیوز تایید کرد پیش از این برخی از منابع اسرائیلی همچنین منابع کانال 12 اسرائیل تایید کرده بود یک از اونها خارج شده و در واقع نجات پیدا کرده، اما اون دومی هنوز وضعیت مشخصی نداره. ارتش آمریکا هم هیچ نوع گزارشی در ارتباط با وضعیت نفر دوم نداده. اما در اسرائیلیا اعلام کردن که به دلیل حفظ جان خلبان در واقع سرنشین احتمال نفر دوم عملیات خودشون رو در مناطقی که این هواپیما سقوط کرده کاملا متوقف خواهند کرد و همکاری خواهند کرد برای پیدا کردن این فرد. پیش از این هم ارتش اسرائیل گفته که در پیدا کردن خلبان دیگر در واقع سرنشین دیگر به ایالات متحده آمریکا کمک خواهد کرد و همکاری میکنه تا این نفر دوم پیدا بشه. اما مسئله یک بعد سیاسی هم داره. البته قبل از اینکه بریم سراغ بعد سیاسی اجازه بدید اشاره هم بکنم. یک نگاه طنزی در جامعه مجازی به محض سقوط این هواپیما در بین ایرانیا دست به دست شد. تصاویر با هوش مصنوعی طراحی شده از خلبانی که دنبالش میگرده جمهوری اسلامی در حالی که بر سر سفره مردم در کوکیلو و بویراحمد نشسته، در حالی که کباب میخوره یا در حالی که در مراسم شرکت میکنه و به نظر میرسه در جامعه مجازی روی دیگری از اون انگیزه یا نگاه مردمی وجود داره که در واقع اون چیزی که جمهوری اسلامی از مردم خواسته بود در تلویزیون دولتی که اگر زنده این خلبان پیدا کنن میتونن جایزه بگیرن، به نظر میرسه در پاسخ
پاسخ به اون این طنازی مردم در اون منطقه هم مورد توجه بسیاری، حتی من دیدم بعضی از اینفلوئنسرهای غیر ایرانی هم قرار گرفته. در نهایت در وضعیت موجود مسئله‌ای که رویترز مطرح میکنه میگه چالشی هستش که ایالات متحده باش روبرو هستش. پیش از این فرمانده سنتکام در صحبت‌های خودش آدمیرال کوپر تاکید کرده بود که از نظر هوا و دریا جمهوری اسلامی هیچ دسترسی نداره و عملیات میتونه خیلی راحت در اون انجام بشه. حتی در ایالات متحده آمریکا از باب تمسخر هم پرواز یک هواپیمای پهن‌پیکر B-52 رو مطرح کردن که بر سر هوای ایران هیچ نوع خطری وجود نداره. حالا چالش جدیدی هستش که این هواپیمای جنگنده وقتی سقوط کرده و درست در زمانی که آقای ترامپ روز گذشته در ارتباطات زیرساخت‌های ایران مطرح کرده بود که همه اینها رو خواهد زد و همچنین نفت ایران رو می‌فروشه برای هزینه‌هاش و برگردوندن ایران به عصر حجر مورد توجه بسیار قرار گرفته و در واقع اونها میگن که این یک تضاده. اگر حالا رویتر داره میگه اگر وضعیت این خلبان روشن نشه یک برگ خطرناک برای ایالات متحده محسوب خواهد شد و مدل و چالش پیش روی جنگ رو میتونه حتی تغییر بده. در حال تا این لحظه که با هم صحبت میکنیم تنها در واقع عکس‌العمل جدی در ایران از طرف محمد باقر قالیباف بوده که در یک پست انگلیسی در شبکه ایکس با تمسخر تاکید کرده که از تغییر رژیم در داخل ایران حالا ایالات متحده به دنبال کمک گرفتن برای پیدا کردن خلبان خودش قرار گرفته و بسیاری بر این باور هستند که ممکن آقای ترامپ بخواد برنامه‌ریزی جدی‌تری در ارتباط با حملات به بخشی از زیرساخت‌ها و جلوگیری از توانایی‌های جمهوری اسلامی در حملات پدافندی خودش انجام بده. گویا که هواپیمای هرکولس آمریکایی در هوای ایران پرواز کرده و بسیاری معتقدند استقرار نیروهای پیاده در مرزهای سوریه و عراق در نزدیکی ایران ممکنه با هدف این باشه که این نیروها در صورت لزوم وارد بشن تا بتونن خلبان رو نجات بدن. ممنونم از تو اردوان روزبه از مقابل کاخ سفید در واشنگتن. در ساعت گذشته از ایران تصاویر زیادی از پرواز هواپیما و هلیکوپترهای آمریکایی بر فراز ایران برای نجات خلبان‌های این هواپیما منتشر شده. اجازه بدید بخش دیگری از این تصاویر رو با هم ببینیم. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، حدس میزنم عملیات جستجو و نجات این چنینی با هلیکوپتر در داخل منطقه جنگی در فضای ایران احتمالاً یکی از پیچیده‌ترین و خطرناکترین عملیات آمریکایی‌ها در این حدود یک ماه جنگ بوده باشه. عملیات سرچ اند رسکیو یا جستجو و نجات دادن خلبان یا هر کس که پشت خط افتاده معمولا عملیات بسیار سختی است. اولا تصویرایی که نشون میدید خیلی جالب. حالا اگه دوباره تصاویر پخش بشه من میتونم یه مقداری توضیح بدم در مورد اینکه چه بالگردهایی داره استفاده میشه و اصلا از کجا میشه اینا رو تشخیص داد، مال کدوم یگان هستن، مال نیروی زمینی ان یا مال نیروی هوایی و چه اهمیتایی دارن. ولی اون هواپیمای C-130 هرکولیس رو که دیدیم بهش میگن بال جولیت، اون بیشتر حالت سوخرسان داره، مال نیروی هوایی سوخرسانی میکنه در هوا به عنوان یک مقر فرماندهی پشت خط و تقویت مخابرات پشت خط استفاده میشه. ولی یه قابلیت دیگه هم داره، سوخرسانی که میتونه به 2 هلیکوپتر در آن واحد سوخرسانی بکنه. معمولا عملیات سرچ اند رسکیو یعنی جستجو و پیدا کردن و نجات جنگجویان پشت خط رو نیروهای مختلف میتونن انجام بدن، اما نیرویی که اینجا به ویژه نیروی زبده است و برای نیروی هوایی هست 134 هوا بهش میگن پاراشوت جامپرز یا پارا رسکیو، یک نیروی بسیار زبده نیروی عملیاتی ویژه برای خود نیروی هوایی هست. نیروهای دیگه هم اینجا هستن. هر وقت که یک همچین اتفاقی افتاده، من مثلا در سال 2007 2008 در عملیات بالهای قرمز موقعی که یک تیم دیدبانی پشت خط در منطقه ننگرهار افغانستان گم شد، 3 نفر از اونها کشته شدن و یکی از اونها ازم بزرگ شما ناپدید شد، نیروهای مختلفی رو فرستادن برای نجات آنها. اول 2 تا هلیکوپتر شنوک با 16 نفر نیروی سیل، ولی هلیکوپتر نیروی زمینی هستند، مال 160 نیروی زمینی هستند و از جایی هم شما میتونید بفهمید اینا معمولا این مال هنگ 160. من نگاه میکنید الان این تصویر رو، قابلیت سوخرسانی هوایی دارن. این میله های جلوی
توپشون و اینا هلیکوپترهای بلک هاک هستن پشت این 330. میبینید یک میله دارن که میتونن با اون سوخت رسانی کنن. بسیاری اکثر قریب به اتفاق هلیکوپترهای نیروی زمینی یا هلیکوپترهای نیروی هوایی برای اون یا هلیکوپترهای نیروی دریایی قابلیت سوخت رسانی هوایی ندارن، ولی این مال هنگ سر 60 ارزم بزرگ شما نیروهای ویژه و نیروهای عملیات ویژه خاص هوا نیروی زمین دارن. الان شب در ایران و این بسیار فرصت خوبی است برای خلبان یا این کمک خلبان که قایم بشه و محو بشه. ببینید در نیروهای عملیات ویژه، چه در نیروی زمینی، چه در نیروی هوایی، چه در نیروی دریایی، به اضافه خلبانان جنگی، یک مدرسه خاصی رو میرن به اسم سیری SERE. این مخفف survival یعنی زنده بودن، evasion فرار کردن، rescue خودتون resist یعنی مقاومت کردن و escape هست که فرار بتونید بکنید. یعنی شما رو یاد میدن که چجوری بتونید اگر در پشت خط دشمن افتادید چند روزی دوام بیارید، چجوری خودتون رو منطقه امن برسونید. اگر بخوام بگم درس اول چیه، اینه که از محل سانحه دور شید. اگر جایی سقوط کردید هر چه سریعتر از محلی که لاشه هواپیما یا لاشه اون صندلی که با شما از اون با موشکش آمدید بیرون دور کنید، دور شید، چون اولین جایی که میان دنبالش اون هست. دوم، به منطقه‌ای برسید که خودتون میتونید ارتباط مخابراتی بکنید با در منطقه امن باشه، ولی ارتباطتون رو پیدا بکنید با فرماندهی. معمولاً سخت‌تره در منطقه کوهستانی، چون شما به ارتفاعات برید، هرچند که خب مطمئنم از در 12 سال پیش تا حالا دستگاه‌های ارزم به حضور شما مخابراتی دم دست خلبان‌ها و نیروهای ویژه خیلی بهتر هم شده، ولی با این وجود بالاخره در دره ارتباط برقرار کردن با فرماندهی سخت‌تره تا در ارتفاعات. الان شبم هست، نیروهای ویژه و نیروی عملیاتی ویژه معمولا خیلی راحت‌تر در شب میتونن دنبال ارزم به حضور شما هدف خودشون و همرزم خودشون بگردن، چرا؟ چون طرف مقابل معمولا اون ادوات و اون ویژگی‌های بسیار پیشرفته ایالات متحده رو نداره، به خاطر یک عدم بالانسی، عدم توازن ایجاد میشه. درسته که شبه، ولی خب ایالات متحده در شب با ادواتی که داره، با نیروهایی که داره و با اون دست بالای بسیار زیاد فناوری که داره خیلی راحت‌تر میتونه عمل کنه. اون هم میتونه راحت‌تر قایم بشه در منطقه در جایی و بالاخره حالا چه منطقه کوهستانی باشد چه جنگلی باشد، بالاخره آموزش‌هایی دیده که چطور اونجا خودش رو پنهان بکنه و از دست مردم. البته اگر و امیدوارم زنده باشه، ولی اگه تا حالا خدا نکرده براش اتفاق بدی نیفتاده باشه، در سقوط کشته نشده باشه. نکته بعدی مسئله آب و غذا هست. همه خلبان‌ها، خلبان‌های نیروی هوایی و نیروی دریایی، تو همون لباس جامپسوتشون بهشون میگن یه کیت کوچیک غذا بهش میگن MRE meal ready to eat MRE، یه کیت کوچیک آب و غذا دارن. به خاطر تا 24 ساعت اول هیچ نگرانی آب و غذا نیست. 24 ساعت اول دغدغه از فرار از اون محل صحنه سقوط، جایی که اونها فکر میکنن شما هستید، رسیدن به جایی که بتونید مخابرات برقرار کنید، رابطه برقرار کنید مرکز و اونها بتونن شما رو پیدا کنن بیارن. ولی اینو در نظر داشته باشید، حمله هم متوقف شده الان. هم و غم تمام نیروهای ایالات متحده، نه فقط نیروهای عملیات جستجو و نجات، هم و غم تمام نیروهای ایالات متحده الان شده پیدا کردن این خلبان یا کمک خلبان، هر کدوم از این یکی دو نفری که F-15 یک خلبان داره و یه weapons officer، افسر مربوطه تسلیحاتش، که اینا پیدا بکنن. و در نظر داشته باشید که تمامی نیروها، نه فقط نیروهای پارارسکیو 134 نیروی هوایی، بلکه کلاه‌سبزها، رنجرها، دلتا، نیروهای سیل نیروی دریایی، نیروهای مختلف رصد و حتی نیروهای ایالات متحده که کنترل ستلایت ماهواره ها رو در فضا میکنن، همه الان همان غمشون پیدا کردن این هست. دلایل مختلفی هم داره، ولی خب فکر کنم خیلی واضحش این باشد که اگر یک خلبان شما دست دشمن بیفتد زنده میتونه تبعات بسیار زیادی داشته باشه. ولی بازم عرض میکنم اون چیزی که خیلی مهم هست الان اینه که ایشون پیدا بشه. ولی چه شده که تونستن بزنن؟ میدونید که ایالات جمهوری اسلامی دیگه به خصوص موشک رادارگیر هم ندارد. اگر با موشک زدن، موشک حرارتگیر بوده، یعنی دنبال حرارت، دنبال اگزوز اینها میره. آیا نقص فنی بوده؟ آیا با موشک زده شده اینا همه؟ یا آیا با پدافند زمین به هوا بوده؟ آیا با لانچرهای روی شونه بوده که معمولا اونا سخت‌تره باش F-15 زدن؟ F-15 که سریع‌ترین هواپیماهای
در انبار ایالات متحده است. میتونه 2 برابر نصف سرعت صوت پرواز صوت. بکنه. 2 موتور بسیار قوی داره، سرعت صوت، بله سرعت صدا پرواز بکنه. 2 موتور بسیار قوی داره. 15 های ایگل اتفاقا هیچ وقت در نبرد هم ساقط نشدن. اگر همچین چیزی باشه فکر کنم دفعه اول باشه. یه بار یه موشکی اگر آقای آرامش اگر ولی واقعا به جانم. یک شکلی از طرف ایرانی‌ها هدف قرار گرفته باشند و ساقط شده باشند، آیا این در تناقض با حرفای رئیس جمهوری آمریکا نیست که گفته بود توان پدافندی ایران کامل از بین رفته؟ 100% در تناقض دیگه. اگر آقای ترامپ همچین حرفی زده که زده، باید دید که آیا من فرماندهی مثلا دریابد براد کوپر میگفتش که پدافند جمهوری اسلامی بسیار تضعیف شده، نگفت 100% نابود شده، اگر به خاطر درست داشته باشم. ترامپ خب اغراق میکنه دیگه. ما از روز اول هم با این بشر مشکلات اینطوری داشتیم. حالا دستش درد نکنه آمده جمهوری اسلامی رو داره کن فیکون میکنه، خیلی هم کار خوبی میکنه. باید بگیره بقیه جمهوری اسلامی رو هم زیر و رو کنه، همه رو بریزه به خاکستر و منجلاب تاریخ. ولی دروغ هم میگه و اصلا موضوع شما اغراق هم میکنه دیگه. حالا میگه حالا اینکه چقدر پدافند هوایی باقی مونده و بعد سوال بعدی اینه در کجا زدن؟ آیا این هواپیما در هولوش تهران خورده و نتونسته این 410 کیلومتر برگرده، 410 مایل رو معذرت میخوام برگرده به خلیج فارس؟ آیا در حریم هوایی موچواله 4 مال بختیاری خورده یا نه؟ ولی اینکه صرفا یه جای سقوط کرده دلیل نمیشه که موشک از اونجا پرواز داره شده باشه و اون ضد هوایی اونجا باشه، و صرفا هم دلیل نمیشه که یک سرفیس تو ایر، یعنی از زمین به آسمان به او زده باشن. خیلی سوال‌ها اینجا زیاده. الان هم مقام همه فعلا پیدا کردن. آقای آرامش، در مورد رهگیری الان است. حتی استفاده‌های خصوصی برای رهگیری نسبتاً آسان هست. من حدس میزنم که خب ارتش آمریکا باید امکانات بیشتری داشته باشه. آیا واقعاً به صورت عینی میرن روی زمین میگردن دنبال این خلبان‌ها، یا سیگنالی، نشانه‌ای، جی پی اسی، ترکری وجود داره که به نیروهای جستجو و نجات حداقل حدود منطقه حضور اونها رو نشون بده؟ 100% فقط به صورت بصری و سمعی و بدون چشم غیر مسلح نیست. من دقیقا نمیدونم الان این روزها چه چیز خیلی طبقه بندی شده دارن، ولی برگردم به اطلاعاتم که برمیگرده بودن 10 تا 15 سال پیش، اون موقع هم حتی بسیاری از نیروهای عملیات ویژه و خلبان‌ها جی پی اس داشتن، جی پی اس ترکینگ داشتن و خود صندلی‌ها که داره، هواپیما که 100% داره، بسیاری از این افراد دارن. به اضافه این که اون بعضی از این کیت های مخابراتی، اینها اون بیسیم هایی هستش که میتونه تا 14 روز با باتری کار بکنه. بیسیم های سنگین است، خیلی سنگین نیست بیسیم، ولی بیسیم بالاخره باتری قوی دارد، آنتن داره، اینا در بیسیم تکی هست، میتونن باهاش صحبت بکنن. معمولا هم این خلبان ها یک اسلحه کمری که الان 6 Hour P320 بهش میگن M17 M18 هست، یک اسلحه کمری نیمه اتوماتیک خشابای 17 میلیمتری 9 میلیمتری 17 تایی میخوره، 15 تایی و 17 تایی دارن و معمولا هم گهگاهی یک اسلحه نیمه خودکار دیگه مثل MP5 مال کمپانی هکلن کاخ، هم کمپانی که جسر درست میکنه اون هم دارن، کنم 9 میلیمتری است از لازم. ولی پیدا کردن سوال اینجاست، آیا در حین سقوط چیزی ازش کنده شده یا نه؟ آیا در حین سقوط و در این اون فشار شدید پرتابه، شما موقعی که اون دگمه رو میزنید که دسته رو میکشید، دگمه رو میزنید که از هواپیما ایجکت بکنید و خارج بشید، مثل اینکه 2 تا موشک زیرتون روشن میشه، یعنی با فشار عجیب و غریبی میاد بالا. این خودش یک نیروی عظیمی است که میتونه هم رو بدن تاثیر بذاره و بعدم رو همون اول صعود بعد سقوط و فرود آمدن اینها. همه اینها سواله، ولی شما صرف این که بخواید حتما فرض رو بر این بذارید که ایشون جی پی اس ترکینگش باهاشه، اسلحه کمریش باهاشه، اون غذایی که توی جیب چپش هست باهاش هست، نقشه‌ای که داره باهاشه، اینا رو باید فرض بر این بذارید که ایشون از اینا رو نداره. به خاطر همین ایالات متحده باید تمامی نیروهاش رو، چه نیروهای فناوریش، نیروهای اسپیس فضاش، هواش، زمینیش و نیروهای رصد و اطلاعاتش رو از بسیج بکنه که بتونه رو پیدا کنه. بدون شک اصل قضیه توسط فناوری انجام میشه، ولی بالاخره حتی بعضی شما شاید هم نخواد جی پی اس روشن بکنه، نخواد این سیگنال یا این به قول معروف این پینگ زده بشه که دور بر اون بخوام پیداش بکنن. ما از کجا بدونیم که روس‌ها یا چینی‌ها، ما از کجا بدونیم که کشورهای دیگه متخاصم مثل کره شمالی اونجا نیرو ندارن یا آدمایی نیستن اونجا که دارن به جمهوری اسلامی کمک میکنن، خصوص روس‌ها که بخوان یک همچین کاری رو بکنن و این پینگ جی پی اس ای رو راهیابی بکنن. به خاطر همه این سوال ها هست
ولی از اون طرف هم بالاخره مطمئنم توی این چند سال اخیر پیشرفت بسیار زیادم بوده در تکنولوژی نگهداشت. به خصوص یک خلبان فقط یک سال طول میکشه تعلیمات اینها. اصلا از قضیه انسانیش هم بگذاریم، یک خلبان، به خصوص خلبان نیروی هوایی، به خصوص خلبان جنگنده نیروی هوایی، یک بسیار ارزشمندی هست برای ارتش هر دنیایی. تعلیماتش، ساعاتی که اینها باید تعلیم ببینن، هزینه که روی اینها میشه چیز کمی نیست. ولی از اون طرف هم تعهد ایالات متحده است این که برود و نیروهای خودش پشت خط چه زنده چه مرده بیاره. ممنونم از شما. آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. در این دقایق گذشته نیویورک تایمز داره گزارش میده ظاهرا یک هواپیمای دیگر A10 آمریکایی هم در نزدیکی تنگه هرمز دچار حادثه شده، اما ظاهرا خلبان اون نجات پیدا کرده. این خبر رو هم داریم رصد می‌کنیم، جزئیات بیشتر بیاد حتما شما رو در جریان می‌ذاریم. وال استریت ژورنال ساعتی پیش گزارش داده جمهوری اسلامی رسما به میانجی‌ها اطلاع داده در شرایط کنونی حاضر نیست با مقامات آمریکایی در پاکستان دیدار کنه و شروط آمریکا برای آتش‌بس رو هم قبول نداره. این در حالیه که پیشتر دونالد ترامپ گفته بود ایالات متحده با صرف کمی زمان بیشتر میتونه به راحتی تنگه هرمز رو باز کنه. به گفته ترامپ آمریکا با در اختیار گرفتن نفت ایران به ثروت عظیمی دست پیدا میکنه و این اقدام میتونه به منزله یک چاه نفت جوشان برای جهان باشه. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، به نظر میسه که اهداف جنگ همینطور خیلی سیال مثل خود جنگ داره تغییر پیدا میکنه، به خصوص از منظر آمریکایی ها. خود عملیات هم پیچیدگی های جدیدی داره پیدا میکنه، مثل همین سقوط هواپیماها که داشتیم. چقدر فکر میکنید که الان وارد یک مرحله جدیدی شدیم از جنگ و فصل جدیدی باز خواهد شد که ممکنه با اون برآوردهای اولیه خیلی متفاوت باشه؟ جنگ یک موضوع ایستا نیست که اون چیزی که روی کاغذ قبلش برنامه ریزی میکنن جلو بره. اتفاقاتی که امروز افتاده از جمله این هواپیمایی که سرنگون شده، اینکه خلبان دوم مشخص نیست کجاست، همین هواپیمای دومی که الان شما بهش اشاره کردین، یه هلیکوپتر قبلا دچار حادثه شده بود و در عراق تونسته فرود بیاد. همه اینها به پیچیدگی اضافه میکنه و در این حال 35 روزه که جمهوری اسلامی داره مقاومت میکنه در برابر بزرگترین، گرونترین و مجهزترین ارتش جهان با پشتیبانی خب همپیمانی مثل اسرائیل و منطقه و حتی پشتیبانی اروپایی هایی که آقای ترامپ ازشون گلایه میکنه. میشه انتظار داشت که در ساعتها و روزهای آینده این تنش‌ها افزایش جدی پیدا بکنه، چون میدونیم آقای ترامپ به هیچ عنوان از اینکه ضعیف به نظر بیاد خوشش نمیاد. با اینکه تمام گزارش‌هایی که لااقل این مدت اومده بیرون نشون میده که آقای ترامپ به دنبال دو چیزه، یکی پیروزی قاطع ولی در این حال کوتاه، که این دوتا در مورد مسئله ایران در عمل مشخص شده که ممکن نبوده، خصوصا به دلیل جوری که جنگ رو شروع کردن. یعنی رفتن به دنبال از بین بردن زیرساخت‌های نظامی بدون اینکه ساختار سیاسی رو به طور کامل از بین ببرن. حالا که الان به اینجا رسیده کار، به نظر میاد که آقای ترامپ راهی نداره جز اینکه تنش‌ها رو بالاتر ببره و بتونه تلاش بکنه که با پیروزی بیاد بیرون. ولی خواستن و توانستن هم لزوما یکی نیست. از اون طرف هم به هر حال جمهوری اسلامی درسته که تو این 35 روز مقاومت کرده، نشون داده که تونسته مشکل ایجاد بکنه، هنوز که هنوز دارن موشک پرتاب میکنن، ولی به هر حال منابع اونها هم لایتناهی نیست و میدونیم که چه صدماتی داره به کشور و مردم وارد میشه و اونها درسته که به دنبال بقای خودشون هستن، ولی بقای کشور و بقای مردم و زندگی مردم عملاً گروگان و تحت تاثیر تمام این روزها و تصمیم هاست. این مقاومت جمهوری اسلامی که بهش اشاره کردید چقدر به نظرتون میتونه چاقوی دولبه برای اونها باشه؟ برای اینکه درسته از یک طرف هزینه‌های این جنگ رو فرامنطقه‌ای کرده یا دست کم منطقه‌ای کرده، به کشورهای دیگر صادر کرده، ولی الان موقعیت رو به جای آورده که بقای جمهوری اسلامی نه فقط برای ایالات متحده و اسرائیل، برای کشورهای منطقه هم بسیار کابوس بزرگی است. آیا این خودش باعث نمیشه موقعیت ایران رو طوری بکنه که اسرائیل و ایالات متحده چاره‌ای جز نابودی جمهوری اسلامی نداشته باشند با هر هزینه‌ای که در روبرو باشه؟
ببینید قبل از شروع جنگ و در طول مذاکرات ما خیلی در مورد این موضوع حرف زدیم. شاید از سالهای قبل، اصلا از زمانی که صحبت بازگشت به برجام بود، ولی یکی از دلایلی که به نظر من امکان نداشت این بود که جمهوری اسلامی به دنبال یک درگیری و جنگ بود، چون اونها فکر میکنن که علیرغم این دولبه بودن این شمشیر و این تیغ، اگر که از این جنگ بیرون بیان با هر هزینه‌ای بقاشون تضمین شده. بنابراین اهمیتی نداره که کشور چه اتفاقی براش بیفته. به همین دلیل هم هست که اگر واقعا استراتژی آمریکا رو این استوار باشه که برن یه بخشای از خاک ایران رو حتی برای مدت موقتی تصرف بکنن که فشار بیارن به جمهوری اسلامی، یا بخوان زیرساخت بزنن برای اینکه به جمهوری اسلامی فشار بیارن، با شکست مواجه میشه. چون جمهوری اسلامی یه حاکمیت نوین نیست که مردم براش اهمیت داشته باشن یا به دنبال این باشه که مثل یک حاکمیت مدرن رفاه و ثبات و امنیت بر مردم خودش به بار بیاره. حاکمیتی که قدرت محور یه شبکه است، شبیه کارتله، ولی سازوکارها و نهادهای یک حکومت رو هم داره. یعنی ارتش داره، دستگاه دیپلماتیک داره، به هر حال یه سری نهادهایی داره که مستقره، ولی کشور براش به معنی قلمرو شخصیشه. حتی اگر اون وفاداران بهش هزینه بهشون تحمیل بشه، تا وقتی که اون بالا سر کار هستن و میتونن بر جا بمونن و به قیمت باقی ماندن، هزینه، خشونت، همه اینها رو به بقیه تحمیل میکنن. بنابراین حتما اونها هم متوجه این هستن، اونها یعنی جمهوری اسلامی متوجه این هستن که این یک شمشیر دولبه است، ولی پذیرفتن و به این سمت میرن چون میدونن در طرف مقابل، یعنی در مقابل برای مذاکرات، حتما با سرنگونی و مواجه میشن، چون استوار بودن اونها و این نیروی سرکوبی که بهشون وفاداره به دو دلیله: رانت و ایدئولوژی. و اگه قرار باشه با آمریکا برن مذاکره بکنن و اون امتیازات رو بدن که آمریکا میخواد ازشون بگیره، دیگه نمیتونن اون رانت ها رو به وفاداران بدن یا اون وفاداران ایدئولوژیک رو که بر شعار مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل میرن و مردم رو کف خیابونها میکشند، اونها رو قانع بکنن که بهشون وفادار بمونن. حالا اینها رو بذارین در کنار تمام کشته هایی که در این جنگ از سران جمهوری اسلامی رفته و خب توی این حکومت خالی شده، فرماندهان زیادی، سیاسیون زیادی رو از دست دادن. بنابراین من به نظرم تا ته این داستان رو اونها بازی میکنن. باید دید که استراتژی آمریکا چیه. اگر به دنبال واقعا این چیزی که در بیرون میبینیم اگه واقعا نمایانگر پشت پرده باشه، خب مشخصه که استراتژی روشن و منسجمی ممکنه نداشته باشن. گرچه که اینم نمیشه دست کم گرفت که آقای ترامپ اصولا این نوع از این ابزار این نوع حرف زدن و توییت کردن و اینها برای گمراه کردن و ایجاد ابهام استفاده میکنه. الان حرفایی در مورد مذاکره هست، هرچند گفته شده که طرف ایرانی رد کرده درخواست 48 ساعته آتش‌بس رو، اما مقاله‌ای هم محمد جواد ظریف در فکر میکنم فارن افرز منتشر کرده و بندهای پیشنهاد داده که چطور دو کشور میتونن به توافق برسن. آیا میبینید در افق که چهره‌های مدل محمد جواد ظریف رو جمهوری اسلامی بخواد بیاره بالا در دقیقه 90 و مذاکره بکنه با آمریکایی‌ها؟ ببینید بستگی داره چه کسی زنده بمونه در آخر این داستان. همین که جواد ظریف داره در فارن افیرز مقاله می‌نویسه، نه در نشریات ایرانی، که پیشنهاد بده به ایرانی‌ها که برن مذاکره بکنن، به شما میگه که خیلی به خود کسانی که باقی موندن از جمهوری اسلامی امیدی ندارن. اینها دارن سیگنال میدن به آمریکایی‌ها اگر که زنده بمونن. شما دیدید میزان حمله هایی که الان از طرف چهره‌های تندروی جمهوری اسلامی داره به جواد ظریف و حسن روحانی میشه رو نگاه بکنید. احتمال این که اصلا از این داستان زنده بیرون نیان هست، ولی به طور مشخص اونها دارن به آمریکایی‌ها پیام میدن که اگر اینها رو انتخاب بکنن میتونن باشون کار بکنن. و میدونیم که آقای ترامپ به دنبال این هست که این شاکله بوروکراتیک رو قرار نباشه از هم بپاشه و اون مدل ونزوئلا شاید اصلا یکی از مشکلات وضعیتی که ما الان توش گرفتاریم و آمریکا توش گرفتار شده همین ایده آقای ترامپ که مدل ونزوئلا رو تو ایران با حذف یک نفر پیاده بکنه و الان دچار این مشکلات شده. اگر به نظر میاد هنوز هم به دنبال اینه که انقدر حذف بکنه تا بالاخره یک کسی حاضر بشه تسلیم رو امضا بکنه. بنابراین احتمالش خیلی هم دور از ذهن نیست. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن.
در ادامه تظاهرات ایرانیان در نقاط مختلف جهان در مخالفت با جمهوری اسلامی، فردا شنبه در پایتخت آمریکا شماری از ایرانیان تجمعی با هماهنگی گروه همبستگی ملی ایران برگزار می‌کنند. راهپیمایی فردا قراره از ساعت 3 عصر از مقابل کاخ سفید آغاز بشه. ایرانیان در این تظاهرات تلاش می‌کنند همبستگیشون رو با معترضان در داخل ایران نشون بدن و تاکید کنند مبارزه برای سرنگونی جمهوری اسلامی ادامه داره. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرام، بیشتر به ما بگید در مورد برنامه فرداتون. بله، اهمیت حضور ایرانی ها به خصوص الان که ارتباط با داخل قطع تقریبا اینترنت و امکان حضور خیابانیشون وجود نداره، حضور مستمر ایرانی ها در نقاط مختلف جهان اهمیت داره برای اینکه موضوع ایران رو بالا نگه دارن، توجه رسانه‌ها، حکومتایی که ایرانی‌ها در اون کشورها مستقر هستن و رسانه‌ها رو به مسئله ایران بالا نگه دارن. اگرچه خود مسئله جنگ هم موضوع ایران رو به سرخط خبرها تبدیل کرده، اما شکل حضور ایرانی‌ها هم در این اجتماعات مهمه. از جمله فردا ساعت 2 در نزدیکی کاخ سفید قرار ایرانی‌ها جمع بشن و الان تقریبا نزدیک 2 ماهه که تقریبا بی وقفه هر شنبه ایرانی‌ها در واشنگتن دی سی تجمعی رو طراحی کردن، از جمله فردا که مسئله اعدام‌ها هست، مسئله قطعی اینترنت هست، مسئله آزادی زندانیان سیاسی هست. بین پادشاهی خواهان و جمهوری خواهان شروطی اشتراک به صورت مشترک وجود داره. یکی از اونها تمامیت ارضی هست. روی این موارد قرار فردا در این در واقع تجمع تاکید بشه و از اونجا راهپیمایی به سمت کاخ سفید و بعد هم به منطقه نشنال مال سمت بنای یادبود واشنگتن که همه اینها مناطق توریستی و پرترددی در شهر واشنگتن دی سی هست. ممنونم از شما. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ از استودیوی ما در واشنگتن. نخست وزیر اسرائیل ساعتی پیش در جمع فرماندهان نظامی گفت اسرائیل با همکاری آمریکا به حملاتش برای تضعیف توان جمهوری اسلامی ادامه میده. به گفته نتانیاهو، اسرائیل به کشتن فرماندهان جمهوری اسلامی، انهدام پلها و زیرساخت‌های نظامی ادامه میده و تاکید کرده 70% ظرفیت تولید فولاد ایران هم در حملات اخیر نابود شده. همراه با دوستان آمریکایی خود ما به سرکوب رژیم تروریستی در ایران ادامه خواهیم داد. ما در حال از بین بردن فرماندهان، بمباران پلها و بمباران زیرساخت‌ها هستیم. در روزهای اخیر نیروی هوایی 70% از ظرفیت تولید فولاد ایران را نابود کرده است. این یک دستاورد عظیم است که سپاه پاسداران را از منابع مالی و توانایی تولید سلاح‌های فراوان محروم می‌کند. با هماهنگی کامل بین من و رئیس جمهور ترامپ، بین ارتش اسرائیل و ارتش ایالات متحده، ما به سرکوب ایران ادامه خواهیم داد. این رژیم از همیشه ضعیف‌تر است. اسرائیل از همیشه قوی‌تر است. در لبنان ما همچنان به ضربه زدن به حزب الله ادامه می‌دهیم. ما همچنان کمربند امنیتی را گسترش می‌دهیم و آن را برای محافظت از جوامع شمالی تحکیم می‌کنیم. با کمک خدا ما به مبارزه ادامه می‌دهیم و به تمام اهداف خود می‌رسیم. ما محکوم به شادی هستیم. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای سبتی، در ابتدای جنگ، حتی قبل از جنگ، نخست وزیر اسرائیل بسیاری از مقامات ارشد این کشور و آمریکایی‌ها حرف از تغییر رژیم در ایران می‌زدن، حرف از این می‌زدن که جمهوری اسلامی باید برود. الان که بیش از 1 ماه از جنگ گذشته، ما می‌بینیم اهدافی مثل زیرساخت‌ها هدف قرار دارن می‌گیرن. آیا این نشانه از اینه که امید برای سرنگونی کمتر شده که دارن میرن به اهدافی مثل فولاد و پل‌ها حمله می‌کنن؟ سلام به شما و بینندگان. ببینید، از نظر اسرائیل هنوز این هدف نابودی رژیم جمهوری اسلامی در صدر اهداف هست، ولی در این مورد درست هماهنگی نیست بین اسرائیل و آمریکا و همونجور که پرزیدنت ترامپ یک جوری کنترل هم اعتراضات رو در ایران به دست گرفت، هم مسئله تغییر رژیم یا هر موضوعی که در این جنگ انجام شد رو به دست خودش گرفت و به خاطری که اسرائیل مجبور هست که هماهنگی بکنه با آمریکا، پس به نظر میاد اسرائیل هم یک مقدار از این مواضع عدول کرده. مردم هم مثلا اونجور که فکر میکردن بیرون نیامدن، پس به خاطر همین اینها بسنده میکنن به هدف گرفتن البته اهدافی که
باعث نفع یا تامین مالی یا تامین تسلیحاتی جمهوری اسلامی هست، مثل فولاد مبارکه، مثلا همین پلی که دیروز زدن. ولی در واقع میخوان که این کار رو ادامه بدن، ولی به خاطر اینکه به نظر آمریکا میاد و این یک اشتباه محاسباتیه واقعا، که فکر میکنن چون مثلا خامنه ای رو از بین بردن یا یک اشخاصی که شاید فکر میکردن میشد باشون مذاکره کنن مثل شمخانی، مثل لاریجانی، پس انگار اوضاع بدتر شده و در نظر آمریکا نمیخوان که بدتر از این بدتر هم بشه. به خاطر همین مسئله تغییر رژیم کلی رو به کنار گذاشتن. آیا خود شما آقای سبتی انتظار اینقدر مقاومت رو داشتید یا فکر میکردید زودتر از اینها از پا در میان؟ ببینید، من فکر میکنم مسئله مقاومت جمهوری اسلامی به مسئله زنده موندن چقدر از سرانشون ربط داره. اگر در همون روز اول دوم که اسرائیل و آمریکا هم خیلی محکم و سریع شروع کردن و خامنه‌ای رو از بین بردن و چند دیگر از سران رو از بین بردن، اگر همون ادامه داشت و 4-5 تا دیگه شاید از بین میرفتن، اون وقت رژیم من فکر کنم احساس ضعف شدیدی میکرد. من شخصا انتظار داشتم که همچین اتفاقی بیفته، ولی خب شاید به دلایل لوجستیکی اطلاعاتی اونها گیر نیفتادن در این تله‌ای که بوده براشون، مثل قالیباف مثلا که میتونه این یک وزنه مهمی باشه الان در این موضوع ادامه بقای رژیم. به خاطر همین من فکر میکنم اگر در اون مورد بیشتر ادامه بدن یا میدادن خیلی بهتر بود تا اینکه مثلا تأسیسات رو هدف قرار بدن، چون تأسیسات به ما کاری نداره، ولی این اشخاص شرور هستن که در واقع این جمهوری اسلامی رو ادامه بقا میدن. یک فاکتوری که به نظر کمتر الان در موردش صحبت میشه، معترضان، مردم در خیابان هستند. چرا به نظرتون خیلی رو اون الان سرمایه گذاری نمیشه، علیرغم اینکه حرف اول این بود که حکومت تضعیف بشه و بعد مردم برن و نهادها رو بگیرن؟ میبینیم که خود حامیان جمهوری اسلامی هر شب در خیابان ها هستن، بنابراین حداقل اونقدر به نظر امنیت وجود داره که اونها در خیابان ها باشند. چطور اونها میتونن برن در خیابان ها اما معترضان نه؟ بله، ای کاش که پرزیدنت ترامپ این دو جمله آخر شما رو میشنید و میفهمید که مردم ایران واقعا آزادی میخوان و میخوان بیان بیرون. متاسفانه ایشون به یک نحوی به همه مردم ایران گفت در خونه باشید، ما بمباران میکنیم، ما رژیم ایران رو تضعیف میکنیم و بعد به شما میگیم که بیاین بیرون. ولی متاسفانه همونطور که گفتید حدود 35-6 روز از این جنگ میگذره و ایشون حاضر نیست که مردم ایران رو صدا کنه بیان بیرون. و اگر می اومدن بیرون بر طبق اون نظرسنجی هایی که خود رژیم هم انجام داده، اگر اون 80 میلیون در مقابل 10 میلیون وایسن، بالاخره برد واقعا به قول اون ورزش بوکسینگ میگن نوک آوت میشد رژیم و به کنار میرفت. ولی متاسفانه من نمیدونم به چه محاسباتی پرزیدنت ترامپ از این نکته مثلا ترسید. تمام ناوهای هواپیمابر رو بیارن، هواپیماهاشون رو بیارن، امروز 2-3 تا هواپیما ضربه بخورن، دنبال یه خلبان بکنن، ولی مردم ایران رو صدا نکنن. ما اشخاصی که خودمون ایرانی زاده هستیم و محقق ایران و اسرائیل هستیم، ما در این یک مورد موندیم که چرا این کار رو نکرد و فقط میتونیم برای مردم ایران امیدوار باشیم، چون اگر واقعا این جنگ تموم بشه، اون اشخاص سفاک رژیم اولین کسی که سراغش میرن سراغ مردم متاسفانه بی سلاح و دست خالی ایران هست. اگر این جنگ بدون سقوط جمهوری اسلامی تمام بشه، برای مردم به نظرتون جمهوری اسلامی دشوارتری برای ساقط کردن خواهد بود یا آسانتر؟ ببینید، ممکنه الان ما این رژیم رو مثلا محکمتر میبینیم، منسجمتر میبینیم، همه از اشخاص سپاه هستن، یک جور حکومت نظامی در واقع به وجود اومده. ولی من فکر میکنم اتفاقا شکننده تر هم شدن، چون در دوران قبلی، حتی در قبل از چند سال تا به پایان خامنه‌ای که مونده بود، باز اشخاصی بودن در این دستگاه که نظرهای متفاوت داشتن، میدونستن چجوری از این رژیم محافظت کنن. الان این رژیم یک دست شده و وقتی یک دست میشه کور میشه. به نظر من اتفاقا اشتباهاتی که از اینا میتونه سر بزنه خیلی بیشتر خواهد بود و مردم دست پیروزیشون خیلی بالاتر خواهد بود در مقابل این رژیم ژنرال ها که حتی اجازه ورود
اشخاص مذهبی رو هم ندادن هنوز. من فکر کنم امید و شانس مردم برای برنده شدن این صحنه خیلی بالاتر است. ممنونم از شما. بن ثبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو. تصاویر ارسالی به ایران اینترنشنال از شلیک موشک‌های سپاه پاسداران به نقاطی در غرب تهران روایت می‌کنه. بنابر گزارش شهروندان، پرتاب ناموفق یک موشک سپاه پاسداران در تهران باعث سقوط موشک در یک منطقه مسکونی نزدیک مهرآباد شده و هنوز گزارشی از تلفات یا خسارات احتمالی ناشی از اون منتشر نشده. خورد دیدی زمین خود منفجر شد. ای وای ای وای از یه جا بلند کردم اینا لانچر وای وای از زمین بلند شد زدن اینجا وای یا خدا یا خدا اینا مصطفی دانشگر، تحلیلگر سیاسی، میگه فناوری جمهوری اسلامی قدیمی و به روز نشده است و لانچرها هم تحت فشار این جنگ شاید مرتکب این خطا شدن. من فکر میکنم که خب باید منتظر بود تا جزئیات بیشتری روشن بشه. حالا اگر روشن بشه در این هیاهو و تراکم اخباری که وجود داره، اما به صورت کلی مسئله اینجاست که این تکنولوژی خب ما میدونیم یک تکنولوژی است که قدیمی است، تکنولوژی بروزی نیست، داده هایی که در دسترسه در منابع اوپن سورس و جمهوری اسلامی اینها رو توسعه داده. از یک طرف میدونیم که لانچرهای جمهوری اسلامی، امکانات جمهوری اسلامی، شهرهای موشکیش تحت فشار و حمله بوده، یعنی هم در جنگ 12 روزه هم در جنگ 28 فوریه، همین جنگ که در جریانه، و هم اینکه ناگزیر شدن بخش‌های از این لانچرها رو، از این تجهیزات و امکانات رو منتقل کنن به نقاط دیگری، ضمن اینکه به لحاظ نیروی انسانی هم خب میدونیم تلفات گسترده‌ای اتفاق افتاده و خود مقامات هم به خصوص فرماندهان سپاه پاسداران اشاره کردند به تعداد بسیار زیادی از کشته شدگانی که پای لانچر هدف قرار گرفتند و خب اینا مجموعاً به نظر من دست به دست هم میده که خطاهای این چنینی رو حالا باید در روزهای آینده منتظر بود و دید آیا پرتکرار خواهد بود یا خیر، اما خطاهای این چنینی تحت تاثیر مجموعه این عوامل به نظر میرسه که داره اتفاق میفته و بازم عرض کنم باید منتظر بود هم جزئیات این حادثه و هم بسامد حوادثی این چنینی در آینده رو رصد کرد و دید که آیا به صورت سیستماتیک برنامه موشکی و پرتاب موشک‌ها دچار اختلال و اشکال شده یا نه. لحظات پایانی برنامه، از قبل از پایان برنامه دو خبری رو که در دقایق گذشته آمده دوباره تکرار بکنم. یکی اینکه خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران که میشناسید به نقل از یک منبع آگاه نوشته که آمریکا روز پنجشنبه از طریق یکی از کشورهای دوست پیشنهاد آتشبسی 48 ساعته رو مطرح کرده، اما جمهوری اسلامی با ادامه حملات این پیشنهاد رو رد کرده. هنوز آمریکایی‌ها واکنشی به این خبر نشون ندادن. خبر دیگر باز هم در ارتباط با وضعیت جنگی در ایران هست. در ابتدای برنامه به عملیات جستجو برای پیدا کردن خلبان دوم یک جنگنده F-15 اشاره کردم. نیویورک تایمز از سقوط دومین جنگنده آمریکایی هم خبر میده، یک هواپیمای A-10 در منطقه خلیج فارس. ممنونم که بیننده 24 بودید. تا برنامه بعدی، بدرود.